روز 5 مهر قرار بود حمله دیگر به پایتخت عراق انجام شود. از رو بانک بلند شده وارد خاک عراق شد. گفتم اولین هدفمون داریم نزدیکش. روی هدف که رسیدیم من دیدم جناب اسکندری که زد چجوری آتش و اینا بلند شد. نگاه کردم دیدم که چراغای مربوط به هر سیستمه که نشون میده که کدوم سیستم مشکل پیدا کرده، اونو نگاه کردم دیدم همه چراغا روشنه. داد میزد که هوشنگ آتش گرفتیم بپر بیرون. میدونستم که کارم تموم، دماغ یه همچین حالتی یه دفعه شد 20 درجه افتاد پایین. من دیگه ایجکشن هندلی کشیدم پریدیم بیرون. دست چپم رو هفتش دیگه کردم، دست راست پام کمرم گردن صدای شکستانو میشنیدم، خون فواره میزد بیرون، ولی من هیچ دردی حس نمی‌کردم. از بس اشباع شده بودم از درد. من اینجوری که خوابیده بودم دیدم یک قارچ سیاه دود روی بغداد گرفته. خوشحال شدم. گفتم پس خدا رو شکر زدیم. وقتی روی زمین رسیدیم گفتن اینا یا خلبانای سوریه هستن یا اسرائیلی که اومدن کمک ایرانی‌ها، چون ایرانی‌ها اصلا خلبان ندارن.